سلام دوستان، خیلی از ما میپرسن که چجوری تشخیص بدیم که یه تخم مرغ سالمه یا گوشت یا مرغی که میخریم چقدر از زمان در واقع تولیدش گذشته یا ماهی که میخریم آیا تازه هست یا نه. برای اینکه جواب این سوالا رو بدونید لطفاً با ما همراه باشید. سلام، من آرش هستم، به آنکودایت خوش اومدید. دوستان خیلی ها میپرسن که چه تخم مرغی سالمه. ما تو ویدیو قبلی هم اشاره کردیم که تخم مرغا معمولا مدت ماندگاریشون 4 هفته است، ولی 4 هفته در صورتیه که توی شرایط یخچالی نگهداری بشه. از اون طرف چون تو فروشگاه معمولا بیرون از یخچال نگهداری میشه، معمولا ماندگاری در واقع تخم مرغ در حد 5 تا 7 روزه، یعنی به ازای هر یک روزی که توی شرایط بیرون از یخچال نگهداری میشه میتونیم بگیم عمر ماندگاری تخم مرغ یه هفته کم میشه. پس سعی کنید تخم مرغایی که میخرید تازه باشه و زیاد از تاریخ تولیدشون نگذشته باشه. یکی از ساده ترین و بهترین راه تشخیص تخم مرغ همینه که تخم مرغ رو بندازید توی ظرف آب. اگه تخم مرغ سالم و تازه باشه ته ظرف میمونه، ولی تخم مرغ هرچی مونده تر باشه بیشتر به روی سطح آب میاد. یکی از کارهای دیگه که به روش سنتی انجام میدن اینه که تخم مرغ رو میچرخونن اینجوری. اگه زیاد چرخشش درست نبود و زیاد خوب قل نخورد، یعنی تخم مرغ مونده هست. ضمن اینکه وقتی هم بشکنیم اگه زرده و سفیده خیلی قاطی بشن و در واقع تفکیک نشده باشن، احتمالاً تخم مرغ مونده هست. حواستون هم باشه تخم مرغی که میخرید و نباید بشورید. سعی کنید همون نشسته بذارید توی در واقع اون پک تخم مرغ و قبل از مصرف، قبل از شکستن تخم مرغ اونو بشورید و بشکنید و استفاده کنید. اگه این نکات رو رعایت کنید میتونید تخم مرغای سالم‌تری رو داشته باشید. اینا تخم مرغ. در مورد روش‌های تشخیص مرغ سالم هم راه‌های متفاوتی وجود داره. اول اینکه مرغ نباید بو بده و باید به راحتی پوستش جدا بشه. زیر بال مرغ رو میتونید بو کنید، اگه بوی موندگی داشت احتمالاً مرغ مونده هست. و اینکه سعی کنید مرغای تازه بگیرید، میتونید مرغای در واقع سبز یا مرغای ارگانیک استفاده کنید. همینجا هم تو پرانتز بگم که مرغای هورمونی اساساً وجود ندارن و این یه اطلاعات غلطه که حالا مردم میشنون، چون هورمون اونقدر گرون هست که هر ویالشو که بخوان برای در واقع پرورش مرغ استفاده کنن اصلا مغروم به صرفه نیست. توی سطحی آنتی بیوتیک استفاده میکنن که اون سطح هم بیشتر آنتی بیوتیک‌ها چون توی مواد چربی مثل دل و جگر و پوست مرغ جمع بشه. اگه این اجزا رو استفاده نکنید احتمالاً مصرف آنتی بیوتیک دریافتیتون هم کمتر میشه. میتونید مرغ رو بجوشونید، پوستشو بگیرید و در واقع اون لایه کفی که میاد روشو جدا کنید. اینجوری میزان آنتی بیوتیکی که دریافت میکنید هم کمتره. پس در واقع هورمون به مرغ نمیزنن و این شایعاتی که میگن فلانی خانم موی بدنش زیاد شده به خاطر هورمونه، نه اینجوری نیست. یعنی در واقع شما نباید گول این تبلیغات رو بخورید. اگه ارثی یه نفر مو زیاد داره به اون بیچاره ربطش ندید. در مورد تشخیص گوشت سالم روش‌های تشخیصیش همینه که در واقع خیلی خونابش زیاد از حد نباشه و خیلی هم خشک نباشه، یعنی یه مقدار خونابه داشته باشه و رنگش در واقع یه قرمزی خاص باشه و به سمت تیرگی نرفته باشه، خشک نباشه و خیلی ضخیم نباشه. پوست و چربیش هم در واقع به راحتی جدا بشه. میتونیم در واقع به این نتیجه برسیم که گوشت تازه هست. در مورد تشخیص ماهی سالم روش‌های متفاوتی وجود داره. یکی از مهمترین روش‌ها اینه که شما گوشت ماهی رو فشار بدید. اگه تو رفتگی داشت و دیر اومد بالا، یعنی ماهی مونده هست. یکی از کارهای مهم دیگه‌ای که میتونید کنید اینه که آبشوش ماهی رو بزنید بالا و زیرش رو نگاه کنید. اگه رنگش یه صورتی ارغوانی خوشگل باشه یعنی ماهی تازه است، ولی اگه به سمت تیرگی رفته باشه احتمالاً ماهی مونده است. میتونید به چشم ماهی هم توجه کنید. اگه حالت تو رفتگی و کدر بود یعنی احتمالاً ماهی مونده هست. ضمن اینکه فلسای در واقع ماهی تازه به راحتی جدا میشه. از این روش هم میتونید استفاده کنید. همینجا هم این نکته در مورد ماهی‌ها بگم. یه سری ماهی‌های اومده تو بازار به اسم ماهی‌های تیلاپیا که باز اینم بحث در موردش زیاده. میگن ماهی‌های هورمونی هستن، پرورشی هستن، ماهی‌هایی هستن که با در واقع کودهای
حیوانی تغذیه میشن زیاد مناسب نیستن. نه، اینجوری ها نیست. این نوع ماهی به خاطر اینکه در واقع زود بازده هست و توی استخرها میتونن در واقع حجم بالایی از این ماهی‌ها رو پرورش بدن، ارزون ترن. فقط نکته‌ای که هست اینه که یه مقدار نسبت امگا 3 به امگا 6ش زیاد مطلوب نیست. اگه خواستید استفاده کنید هیچ معنی مصرفی نداره، ولی ترجیحاً با ماهی‌های چرب دیگه استفاده کنید که دریافت امگا 3 تون هم بره بالا. ماهی‌هایی که اندازه‌شون بزرگه و مخصوصا کنار ستون فقراتشون یه مقدار حالت گوشتای تیره وجود داره، احتمالاً اون قسمت‌ها جیوه‌شون بیشتره، اونا رو زیاد استفاده نکنید. ماهی‌های متوسط خوبن، چون ماهی اگه خیلی کوچیک باشه احتمالاً نسبت استخوان به گوشتش خیلی مقروم صرفه نیست و ماهی‌هایی که خیلی بزرگه احتمالاً در واقع میزان جیوه‌شون بیشتره. پس ماهی‌هایی که یه حالت متوسط دارن بهترین گزینه هستن برای انتخاب. این نکات کلی در مورد تشخیص ماهی، مرغ، تخم مرغ و گوشت قرمز بود.